بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جانی شارجه، خدمت همه شما عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با امیدی قبولی طاعات و عبادات شما و اینکه موفق و مؤید باشید همیشه در زندگی و در عبادت و بندگی به سر ببرید و از جمله کسانی باشید که حافظ قرآن هستند و قاری قرآن هستند و خدمت به کتاب خدا میکنند. برنامه امروز رو آغاز میکنم با برنامه آموزش نور از راه دور. در خدمت شما ایزن هستم و تلاوت امروز به حول و قوه الهی آیه 42 از سوره هجر خواهد بود. با هم گوشیان میسپاریم به این تلاوت و بعد از اون میپردازیم به احکام تجویدی این آیه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ان عبادی لیس لك علیهم سلطان الا من اتبعك من الغاوین. بله، آیه 42. ان عبادی، نون تشدید دار، دو حرکت رو نمیدیم. علیهم سلطان، میم ساکن به سین، اظهار شفوی. تا از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه، سلطا، و الف هم تا غلیظ تلفظ میشه. تنوین بعدش همزه، اظهار حلقی. من اتبعک، مد تبعیض، من الغاوین، الف لام قمری، غین از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه، الف هم تابع غین غلیظ. الغاوین، مد عرض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. این هم از احکام آیه 42. اما آیه 43 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: و این جهنم لموعدهم اجمعین. بله، آیه 43. نون تشدید دار، دو حرکت غنه میدیم در ان و جهنم. لموعدهم اجمعین، میم ساکن بهش همزه، اظهار شفوی. اجمعین، جیم قلقله میخواد و اجمعین مد عرض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اما آیه 44 بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: لها 7 ابواب لكل باب منهم جزء مقسوم. بله، آیه 44 از سوره هجر. لها 7، با قلقله میخواد اینجا. ابواب، باز بای بعدم قلقله میخواد. ابواب لکل، تنوین بهش لام ادغام بدون غنه. باب منهم، باز تنوین بهش میم ادغام با غنه. اینجا اولی ابواب لکل ادغام بدون غنه بود، اینجا ادغام با غنه. منهم، نون ساکن بهش های دو چشم، اظهار حلقی. میم ساکن به جیم، اظهار شفوی. جزء مقسوم، تنوین بعدش میم ادغام با غنه. و قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه و اینجا قلقله هم میخواد. مقسوم، مد عرض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد. اینم از احکام آیه 44. اما آیه 45 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: ان المتقین فی جنات و عیون. بله، آیه 45. ان المتقین، نون تشدید دار، دو حرکت غنه میدیم. المتقین، الف لام قمری است، قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. جنات و عیون، نون تشدید دار، دو حرکت غنه میدیم. تنوین بعدش واو ادغام با غنه. عیون مد عرض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 45. اما آیه 46 بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: ادخلوها بسلام آمنین. بله، ادخلوها، دال قلقله میخواد اینجا. بسلام آمنین، تنوین بعدش همزه، اظهار حلقی. آمنین مد بدل به مقدار 2 حرکت کشیده میشه، مد داده میشه.
آمنین. مد عرض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اما آیه 47 بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلین. بله آیه 47 اینجا در این آیه خب من غل اخوانا علی بسیار اظهار حلقی درش هست، تقریبا 3 حکم هست. و نزعنا ما فی صدورهم، اینجا را ترقیق هست، میم بعدش میم ادغام شفوی. من غل نون ساکن بهش غین اظهار حلقی، غین از حروف استعلا است، غلیظ تلفظ میشه. تنوین بعدش همزه اظهار حلقی. اخوا خا از حروف استعلا است، تنوین بعدش عین اظهار حلقی. اخوانا علی سرور متقابلین. رای اول حکمش استعلا است، رای دوم حکمش ترقیق هست چون تنوین جر پایینشه، اول ضمه بالشه. تنوین بعدش میم ادغام با غنه. متقا قاف از حروف استعلا غلیظ طرف میشه، الف هم تابع قاف غلیظ. متقابلین مد عرض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 47. اما آیه 48 بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجین. بله آیه 48 لا يمسهم فيها، میم ساکنش فا اظهار شفوی. نصب صاد از حروف استعلا غلیظ تلفظ میشه، تنوین بعدش واو ادغام با غنه. نصب و ما هم منها، میم ساکن بهش میم ادغام شفوی. منها نون ساکن بهش های دو چشم اظهار حلقی. به مخرجین خا از حروف استعلا غلیظ تلفظ میشه، را هم حکمش استعلا چون فتحه داره. به مخرجین مد عرض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 48. اما آیه 49 بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم نبئ عبادی انی انا الغفور الرحیم. بله نبئ عبادی، نبئ مد تبعیض اینجا. عبادی انی، عبادی مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. انی نون تشدید دار 2 حرکت غنه میدیم. انی انا مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. الغفور الف لام قمری غین از حروف استعلا غلیظ طرف میشه، را هم حکمش استعلا چون ضمه داره. الرحیم الف لام شمسی و را هم حکمش استعلا است. الرحیم مد عرض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 49 از سوره حجر. اما آیه 50 بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وأن عذابی هو العذاب الألیم. بله نون تشدید دار 2 حرکت غنه میدیم. عذابی مد تبعیض، هو العذاب الف لام قمری، العلیم الف لام قمری باز، العلیم مد عرض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 50. آیه 51 بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و نبئهم عن ضیف ابراهیم. بله آیات بسیار کوچک و کوتاست. و نبئهم اینجا میم ساکنش عین اظهار شفوی. عن ضیف نون ساکن به داد اخفای حقیقی و داد از حروف استعلا غلیظ طرف میشه. ابراهیم با قلقله میخواد و را حکمش استعلا چون فتحه داره و الف هم تابع را حکم استعلا به خودش میگیره. ابراهیم مد عرض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 51. اما آیه 52 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم
اذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال انا منكم وجلون. بله آیه 52. اذ دخلوا علیه مد طبیعی است، فقالوا باز مد طبیعی است، سلاما قال تنوین بهش قاف اخفای حقیقی و قاف از حروف استعلاء الف هم تابع قاف غلیظ تلفظ میشه. ان نون تشدید دار دو حرکت غنه میدیم. منکم اخفای حقیقی، میم ساکن بهش واو اظهار شفوی. ان منکم وجلون، میم ساکن بهش واو اظهار شفوی. وجلون مد عرض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 52. اما آیه 53 از سوره هجر بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. بله قالوا قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه، الف هم تابع قاف غلیظ. لا توجل إنا نون تشدید دار دو حرکت غنه میدیم. نبشرک را حکمش استعلاء چون ضمه داره. بغلا غین از حروف استعلاء، تنوین بهش عین اظهار حلقی. علیم مد عرض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 53. اما آیه 54 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. قال ابشرتموني على ان مسني الكبر فبم تبشرون. بله آیه 54. قال قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه، الف هم تابع قاف غلیظ. ابشرتمونی را ساکن قبلش فتحه اومده حکمش استعلاء است. على مد جایز منفصل. اما مسنی الکبر به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. نون ساکن بهش میم ادغام با غنه. مسنی الکبر الف لام قمری و را حکمش استعلاء چون ضمه داره. فبما مد طبیعی تبشرون. شین صفت تفشیل تبشرون. را ضمه داره حکمش استعلاء. تبشرون مد عرض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 54 از سوره هجر. اما آیه 55 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. بله آیه 55. قالوا قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه، الف هم تابع قاف غلیظ. بشرناک را ساکن قبلش فتحه اومده حکمش استعلاء است. بالحق الف لام قمری و قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. فلا تکن من القانتین. نون ساکن بهش میم ادغام با غنه. القانتین الف لام قمری قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه، الف هم تابع قاف غلیظ. تا از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. القانطین مد عرض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 55 از سوره هجر. اما آیه 56 از سوره هجر بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. بله آیه 56 از سوره هجر. قال قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه، الف هم تابع قاف غلیظ. و من یقنط نون ساکن بهش یا ادغام با غنه. قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه، اینجا قلقله هم میخواد. تا هم از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. من رحمت نون ساکن بهش را ادغام بدون غنه. ربه را از حکمش استعلاء است. های ضمیر اینجا مد صله کبراست، چون بعد از های ضمیر همزه واقع شده و ما گفتیم که های ضمیر اگر بعدش همزه واقع بشه اینجا میشه مد صله کبرا به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد و ملحق میشه مد
جایز منفصل. الا الضالون، الضالون الفلام الفلام شمسی است و ضاد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. الضالون. اینجا مد لازم کلمه مثقل، مد لازم کلمه مثقل به مقدار 6 حرکت لازمه که مد داده بشه. الضالون، الضالون. الضالون مد عارض للسکون، یعنی اینجا دو تا مد هست، یکی که مد لازم کلمه مثقل هست و دوم الضالون مد عارض للسکون. اینم از آیه 56 از سوره هجر. اما آیه 57 از سوره هجر بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، قال فما خطبكم أيها المرسلون. بله، قال مثل قال های قبل دیگه لازم نیست تکرار بکنیم. فما خطبكم، خا از حروف استعلاء، تا از حروف استعلاء باز غلیظ تلفظ میشه و اینجا قلقله هم میخواد. خاطو، قال فما خاطو نمیگیم خطبكم، خاطو. قال فما خطبكم أيها المرسلون. میم ساکن بهش همزه اظهار شفوی. المرسلون الفلام قمری و را ساکن قبل ضمه اومده، حکمش استعلاء است. المرسلون مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد. اینم از احکام آیه 57. اما آیه 58 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمین. بله، آیات بسیار کوتاه و احکام زیاد. مثلا نگاه کنید در این آیه به این کوچیکی نصف خط 3 مد جایز منفصل درش هست. قالو این مد اول است، مد جایز منفصل. انا مد دوم به مقدار 4 تا 5 حرکت. ارسلنا باز اینجا مد جایز منفصل. الى قوم مجرمین، تنوین بعدش میم ادغام با غنه. جیم اینجا قلقله میخواد و را ترقیق است چون کسره داره. مجرمین مد عارض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 58 از سوره هجر و با این حکم رسیدیم به پایان این برنامه. امید است این درس تا اینجا مورد توجه و استفاده شما ایزان قرار گرفته باشه. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.